پیتزا یکی از اون فست فودایی هست که حتی کسانی که خیلی علاقه دارن به هلتی دایت و غذای سالم باز نمیتونن به راحتی از کنارش بگذرن و هر جور شده حالا یا با انتخاب‌های سالم‌تر یا با درست کردن پیتزا تو خونه سعی میکنن پیتزای سالم‌تر و در این حال خوشمزه‌تر داشته باشن. تو این ویدیو میخوایم تمام راهکارها و نکاتی که کمک میکنه یه پیتزا خونگی سالم‌تر داشته باشین رو بگیم. خب اگه یادتون باشه یه ویدیو قبلا رفته بودیم در مورد اینکه اگه بخواید پیتزا بیرون بخرین با چه انتخاب‌هایی بتونین یه پیتزا مناسب‌تر داشته باشین که اگه اون ویدیو رو ندیدین پیشنهاد می‌کنم اول اون ویدیو رو ببینید. تو این ویدیو می‌خوایم اختصاصاً در رابطه با پیتزاهای خونگی صحبت کنیم. خب تو خونه معمولاً پیتزاها به دو روش پخته میشه، یا پیتزایی هستن که تو فر پخته میشن یا پیتزایی هستن که توی تابه پخته میشن که مسلماً پیتزاهایی که تو فر یا آون پخته میشن خب سالم‌تر هستن به خاطر اینکه مدت زمان پخت کمتری دارن و همچنین حرارت یکسانی تمام فر میگیره. از طرف دیگه خوشمزه تر هم هستن و معمولا بافت ترتری میگیره. دوباره نکته که حواستون باید بهش باشه اون بحث ظرفی است که انتخاب میکنید و حالا خمیر پیتزاتون روش قرار میگیره. سعی کنید از ظرفای کوچیک‌تر استفاده کنید دیگه، حد اکثر قطرش بین 30 تا 35 سانت باشه و بهترین جنس هم معمولا جنس‌های چدن هستن چرا که قطر مناسبی دارن و جنس مناسب‌تری دارن هم از نظر سلامتی هم از نظر انتقال دادن گرما. خب بریم سراغ خود پیتزا. برای اون نون پیتزا یا خمیر پیتزا شما دو تا گزینه جلوتون هست، یا اینکه برین از نونهای آماده خریداری کنید یا اینکه بیاین خمیر پیتزا رو خودتون درست کنید. ما باز زیاد نونهای آماده پیتزا رو توصیه نمی‌کنیم به خاطر اینکه شما باز روی میزان نمک، روی میزان قطرش و میزان حتی ضخامت نون نمیتونین کنترل داشته باشین و مجبور اون چیزی که حالا شرکت زده رو استفاده کنید. در حالی که اگه وقت داشته باشین و اون خمیر پیتزا رو درست کنین که حالا درست یکم فرآیند سختیه ولی امکان پذیر هست، خب مسلماً یک خمیری با کیفیت بهتر و خب خوشمزه تر رو داریم به خاطر اینکه خب میدونین موادی هم که توی خمیر پیتزا استفاده میشه علاوه بر آرد مخمر هست، حالا این مقدار شکر و نمک هست و کلا مخمر به خاطر اینکه خودش یک موجود زنده هست. وقتی شما خمیر پیتزا رو درست میکنین انگار با یک موجود زنده طرفین که این خودش یه حس جذابی و هنگام خوردن پیتزا و درست کردن پیتزا به شما میده. خب توی مرحله قاعدتا من باید به شما بگم که برای درست کردن خمیر پیتزا برین سراغ آردهای کامل، ولی از اونجایی که آردهای کامل و آردهای سبوسدار معمولا به خاطر همون سبوسه باعث میشه که شبکه گلوتنی خوب باز نشه، حتی در نانوایی هم کار کردن باهاش سخته، چه برسه به حالا پیتزا خونگی بخواید درست کنین. هر چند آموزش‌های درست کردن خمیر پیتزا با آرد کامل هم وجود داره که من حالا یکی دو تا لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدم، ولی خب اصولا ما زیاد پیشنهاد نمی‌کنیم چون خیلی کار باهاش سخت است و معمولا نیاز به حالا مهارت خاصی داره. بخاطر همین سراغ اون آردای عادی رو ما پیشنهاد می‌کنیم. بعد که خمیرمون هم درست کردیم سعی می‌کنیم اون خمیر رو روی ظرفی که انتخاب کردیم تا جایی که میشه نازک پهن کنیم، نه به نازک به اون سمتی که حالا خمیر بسوزه یا اصلا مواد روش وا برن و تحمل وزن نداشته باشن، ولی سعی کنیم به سمت پیتزاهای ایتالیایی باشیم، یعنی خمیرهای نازک‌تر با کراست‌های نازک‌تر. اون کراست یا گوشه‌ها هم شما سعی کنین زیاد باز ضخیم نگیرین چون هر چیز گوشه‌ها ضخیم‌تر باشه احتمال همون بحث سوختگی و احتمال آکریلامید باز افزایش پیدا میکنه. خب از مرحله نون که در بیایم میریم سراغ مرحله سس بیس. باز در مورد سس بیس انواع سس ها وجود دارن که شما میتونین به عنوان بیس قرار بدین. باز اگه یادتون باشه گفتیم اون سس هایی که خیلی اصیل هستن برای پیتزا سس هایی هستن که با گوجه درست میشن و حالا گوجه پخته و به خصوص کنسرو گوجه که حالا پوست گوجه رو گرفتن میذارن میپزه، حالا با مقداری اورگانو یا مقداری شکر یا حتی آبیشن و مقداری نمک اون سس حالا یا پومودور یا مارینارا رو درست میکنن. انواع سس های دیگه هم هست که بیس گوجه داشته باشن یا بیس های دیگه داشته باشن، ولی معمول ترینش این دو نوع سسه که آموزش هاش هم تو اینترنت هست، میتونید شما حتما سرچ کنید ببینید. ترجیحاً سس های گوجه داشته باشیم از نظر سلامت برای ما بهتره به خاطری که محتوای لیکوپنمون هم افزایش پیدا میکنه. خب بعد که سسمون رو پهن کردیم میریم سراغ تاپینگ که معمول ایرانی‌ها اینجوری هست که هر چیزی تو خونه پیدا بشه رو میریزن رو پیتزا و اسمش رو میذارن پیتزا مخلوط که واقعا نه اسمن دیگه پیتزا مخلوط میشه، نه شرعاً نه عرفاً نه مزه‌اً دیگه هیچی، اصلا اسمش پیتزا مخلوط نیست. بهترین کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که شما نهایت 3 یا 4 نوع تاپینگ رو انتخاب کنین که حالا میتونه هم سبزیجات یا هم گروه گوشت‌ها رو در بر بگیره. بعضیا به اشتباه فکر میکنن هر چی میزان سبزیجات رو توی پیتزاشون بیشتر کنن حتما پیتزاشون سالم‌تر میشه که این
در واقع میتونیم بگیم اشتباه هست، به خاطر اینکه شما وقتی میزان سبزیجاتتون رو خیلی زیاد میکنین، هویج میزنین، پیاز میزنین، نمیدونم کلم میزنین، هر چی دم دستتون میرسه میزنین، باعث میشه میزان رطوبت افزایش پیدا کنه و میزان مدت زمان پخت افزایش پیدا میکنه. بهتر است همون 3 یا نهایت 4 نوع تاپینگ رو انتخاب کنیم. حالا میتونه قارچ باشه، میتونه مثلا فلفل لرمه باشه، زیتون باشه، حالا تکه‌های مرغ باشه. سمت مواد سالم‌تر هم برین دیگه، سمت مثلا گوشت قرمز و اینا زیاد نرین. و حتما نکته‌ای که رعایت کنین هست که تا جایی که میشه این مواد تاپینگتون رو نازک کنین. یعنی مثلا اگه گوشت مرغی دارین استفاده میکنین، حتما تا جایی که میشه اسلایس های خیلی نازک، قارچ همینجور اسلایس های نازک، و حتما علاوه بر این که نازک باشن ترجیحاً تا جای امکان پخته هم باشن. یعنی قارچتون از قبل پخته باشین، گوشتتون از قبل پخته باشین که ما وقتی این مواد رو داخل فر قرار میدیم فقط یه حرارت در حد گرم شدن و پخت خیلی مختصری ببینن و اینها از قبل پخته باشن، چرا که هنگامی که ما همه این مواد رو توی فر قرار میدیم اون موقع دیگه زمان کافی نداریم که بخوایم همه اینها از نوع خام بپزن. بعضی معلم میریم سراغ قسمت ریختن پنیر پیتزا که هم قسمت خوشمزه پیتزا است هم قسمت ناسالم پیتزا. خب همونجور که میدونین انواع مختلفی پنیر پیتزا تو بازار هست. دو نوع معروفی که بیشتر هستن پنیر پیتزاهای تاپینگ و پنیر پیتزاهای پروسس هستن. کرد پنیر جزو پنیرهای ترکیبی هستن که علاوه بر ترکیبشون با سایر پنیرها با مواد افزودنی و طعم دهنده‌ها هم ترکیب شدن، با این تفاوت که پنیر پیتزاهای تاپینگ بیشتر پنیر پیتزاهایی هستن که در اونها روغن‌های گیاهی استفاده شده و پنیر پیتزاهای پروسس بیشتر پنیر پیتزاهایی هستن که در اونها روغن‌های حیوانی استفاده شده. هرچند که هر دو نوع اسیدهای چرب اشباع دارن و از نظر سلامتی برای ما زیاد مناسب نیستن، ولی خب بعضیا طرفدار اسیدهای چرب گیاهی ان، بعضیا خب طرفدار اسیدهای چرب حیوانی ان و بیشتر تفاوت هم تو مزه هست. و تا جایی هم که میشه سعی کنیم میزان پنیر پیتزای کمتری بریزیم. من نمیگم پنیر پیتزا اصلا نریزیم، چون خوشمزگی پیتزا مرتبط هست با پنیر پیتزا. سعی کنیم میزان پنیر پیتزای کمتری بریزیم و برای اون بحث تمدید از پنیرهای دیگه مثل پنیر پارمیجان استفاده کنیم و کمک بگیریم تا یکم طعممون هم بهتر بشه. خب بعد که پنیر پیتزامون هم اضافه کردیم، وقت اون هست که پیتزامون رو داخل فر قرار بدیم. اینکه چقدر داخل فر باشه ممکنه افراد مختلف به شما مدت زمانهای مختلفی بدن یا نشانه‌های مختلفی بدن، مثلا اینکه تای پیتزا خال زده باشه یا دور پیتزا مثلا قهوه‌ای شده باشه. واقعا ولی سعی کنین تا جایی که میشه پیتزا همین که پخت و طلایی شد بسش هست و بیاریم بیرون و زیاد نذاریم حرارت اضافی ببینه و به سمت قهوه‌ای شدن زیاد بره. چون اگه یادتون باشه تو ویدیو تعدیق هم در رابطه با آکریل آمید گفتیم. آکریل آمید یک ماده سرطانزا هست که همزمان با افزایش برشته شدن برخی مواد غذایی به خصوص غلات میتونه افزایش پیدا کنه. پس حواستون باشه همین که پیتزا پخت کافی است و میتونه اون رو خارج کنه. بعد که پیتزامون هم از فر در آوردیم، سعی کنیم دیگه برای گارنیش روش هم تا جای امکان سراغ سس‌های پرچرب و اینا نریم، یا از سس‌های کچاپ بدون کالری اینا استفاده کنیم، یا اینکه بیایم مثلا از چیزایی مثل آویشن یا حتی برگ ریحون ایتالیایی یا حتی جعفری استفاده کنیم که خیلی فوق‌العاده خوشمزه است. حتی ترکیب روغن زیتون و سیر هم به عنوان یک سس خیلی خوب میتونه استفاده بشه، هم سالم هست هم خیلی خوشمزه است. میتونید در کنار روی پیتزاتون قرار بدین. برای سایدیش پیتزا هم سعی کنین زیاد سراغ نوشیدنی‌های پرکالری مثل انواع نوشابه ها نرین. خب بهترین نوشیدنی که میتونین کنارش استفاده کنین واقعا آب هست، ولی اگه علاقه دارین از نوشیدنی‌های دیگه هم استفاده کنین، شاید میتونیم بگیم حالا مثلا دلسترهای مالت، دلسترهایی که بدون قند هستن و ویتامین B بالایی دارن خوب هست. از اون طرف حالا اگه علاقه به نوشابه دارین، نوشابه‌های زیرو شاید انتخاب مناسب تری باشن، ولی انتخاب‌هایی نیستن که واقعا جای اون آبو بتونن برای ما بگیرن. مرسی که این ویدیو رو تا اینجا دیدید.